خدا نماز قضا را میبخشد اگر پشیمان باشی از نخواندن نه. نماز قضا هیچگاه بخشیده نمیشود برادر عزیز. شما وقتی که نمازهاتون قضا میشود حتما کفارتش ادا کردن شد. بعضی ها شاید برای شما حجت و دلیل ها و یا که برای شما فتوا تیان که نماز قضا وقتی که تو نخواندی مقصد توبه که خدا میبخشش. نه، هیچ وقت نماز قضا از گردن تا ساقط. اینجا حدیث است برادر عزیز و گرامی از پیغمبر نازنینمان، این جناب امام مسلم هم آورده است که رسول اکرم گفت من نسی صلاتا او نام عنها فکفارتها ان یصلیها اذا ذکرها. پیغمبر گرامی گفتن هرگاهی که شما فراموش کردین نماز نخواندین، ببین او نام یا خواب دزدین و نماز ای شما قضا شید، میگه همین حالت چیکار کرد؟ فکفارتها، کفارتش چیه؟ جبران همون چیه؟ ان یصلیها اذا ذکرها. هرگاه بیادت آمد برادری عزیز در حال میگه کفارت شمی که تو نماز ادا کن. نمیگه که مقصد بخشیده میشه توبه کن. اینجا در حضرت حدیثی که امام ترمذی میارد، امام نسائی میارد از ابی عبیده ابن عبدالله ابن مسعود که میگه انا شغل رسول الله صلی الله علیه و آله اربع صلوات یوم الخندق. در غزوه خندق پیامبر برادر عزیز ببینید که میگه چی مشغولش کردن مشرکا، یعنی در همون غزا که اشتراک کرد 4 نماز میگه ای حضرت ترک شید. حتی ذهب من اللیل ما شاء الله، یک قسمت شب میگه گذشت. فامر بلالا، حضرت بلال را چی گفت؟ فاذن ثم اقام، بگو اذان بگو اكو نمازایی را که ترک کردیم مقصد ای نماز پیشین این طرف خواندن بگیریم. فصل الظهر، اذان گفت قامت گفت پیشین خواندن. ثم اقام فصل العصر، بگو قامت بگو با قامت گفت عصر خواندن. فصل المغرب ثم اقام، بگو قامت بگو با قامت با شام خواندن. فصل العشاء، بگو قامت بگو با قامت هم با خفتن شون خواندن. یعنی برادرای عزیز نمازهایی که قضا می شود کفارت چون ادا کردن است. از گردن شما این نمازها هیچ گاه ساقط نمی شود.